بچه این جلسه میخوام در مورد اولین موضوعمون کراتین ها صحبت کنم. خب همونطور که میدونید ما اسمای مختلفی واسه کراتین میذارن، مثلا کراتین نانوپلاستیا، کراتین تنینو، کراتین آنزیمی. در مورد اینا میگم، مثلا کراتین لیکویدی. اینا تنها فرقشون برای ما چیه؟ میایم به دو دسته تقسیمشون میکنیم. ببینید بخوام مثال بزنم، آنزیمی، نانوپلاستیا، فرمالدهیدی و تنینو. خب آره، خب میان میگن 4 دسته مواد مختلف داریم. موادمون پیشرفته تر شده. موادمون در واقع این پیشرفته تر شدنه توی چی خلاصه میشه؟ که میان حجم مولکولی مواد رو هی ریزتر میکنن. هرچی مواد ریزتر بشه، شستشوی ما با شامپوی قلیایی که خودش سمه برای مو کمتر میشه. خب حالا این مواد نانوپلاستیا، مواد آنزیمی، مواد تنینو یا به اصطلاح لیکویدی، دارم تلفظشون هم میکنم براتون بچه، چون لایو من باید سوالاتتون رو ببینم، باید تصویر اینوری باشه. متاسفانه چاره ای نداریم. دارم تلفظم میکنم، دونه دونه هم مینویسم که شما میخواید جزوه برداری کنید کامل براتون کلمات آشنا باشه. خب این مواد تنینو، نانوپلاستیا، آنزیمی، لیکویدی یا درستش موادهای ریز مولکول سبکسازی دارن. چی دارن؟ سبکسازی با آب دارن. سبکسازی با آب دارن. چرا سبکسازی با آب دارن؟ چون این مواد خیلی ریز شدن. خب اگه ما با آب یه مقدارش رو سبک نکنیم، به خاطر اینکه خیلی هم قوی هستن، موها رو خشک میکنن، باعث میشن مو کات شدگی بگیره، خیلی قوی هن. پس ما یه مقدارش رو با آب سبک میکنیم. pH آب خنثاست دیگه، pH موهامون رو متعادل میکنه، یه مقدارش رو سبک میکنه. این کراتینا معمولا pHشون اسیدیه. این pH اسیدی باعث میشه که مو خشک بشه. هممون میگیم بعد از کار آنزیمی که برای مشتریمون انجام دادم، توی ایران هر موادی که سبکسازی داشته باشه بهش میگن آنزیم دیگه. خب میگیم با آنزیم کار کردیم، موهای مشتریمون خشکی گرفت. به خاطر اینه که این محصولات هم بر پایه آنزیمن که آنزیم یعنی کاتالیزور سرعت، واکنش شیمیایی موادمون رو قوی تر میکنه، یا از مشتقات ریباندینگ درونشون استفاده شده که قدرت صافی رو ببره بالاتر. خب همین باعث شده pHشون اسیدی بشه و این pH خیلی اسیدی خشکی میده به مو، موخوره میده به مو، کات شدگی میده به مو، که ما میایم با آب متعادلش میکنیم، سبکش میکنیم، بعد شروع میکنیم به کار اتو کشی و براشین کردن. حتی بعد از اینکه با آبم سبکش میکنیم، من روش کاریم خودم اینه، یه براشینگم میکشم. حالا اگه جون داشته باشم، بچه ها کمکم باشن، براشینگ حرفه‌ای میکشم. اگه بچه ها نباشن، حداقل براش میکشم که هم پیوند هیدروژنی که بهتون توضیح دادم، گفتم توی مواد گذاری باید گره های مو رو کامل باز کنیم، و هم توی اینکه موها رو وقتی داریم براشینگ میکنیم قبل از اتو کشی باید گره های مو رو باز کنیم. این پیوند هیدروژنی گفتیم با
سرما و خیس شدن میشکنه، با گرما و حرارت دیدن شکل میگیره. پس یه براشینگم انجام میدم که موقع اتو کشی هم گره‌ای توی مو نباشه، هم یه مقدار دیگه موادمو سبک کرده باشم که به اندازه اتو بکشم. این موادها معمولاً چربن، غلیظن که با اتو کشی بیش از حد موهای مشتریمو نسوزونم. پس این موادها سبکسازی دارن. معمولا سبکسازیش هم میگم بچه ها 50 تا 70% انجام بدید. موهایی که خیلی فرن، خیلی تارزخیمن، مو سالمه، نچراله، میگیم 50% سبکسازی کن. موهایی که تارشون نازکه، آسیب دیده هستن، گره خوردگی دارن، خشکی دارن، میگیم 70% سبک کن. این برمیگرده هم به اتو کشیمون، هم به اینکه صافی بگیریم و خشکی نگیریم. پس 2 تا قانون سبکسازی داریم، 50 تا 70%. 50% برای موهای خشن و ضخیم و فر، 70% برای موهای آسیب دیده و متخلخل، تار نازک. قانونمون چیه برای استفاده از این مواد؟ قانونمون اینه که باید مو رو سالم کنیم، باید تریتمنت رسانی کنیم به مو که این باگ خشکیش هم بگیریم بچه‌ها. پس برای اینطور موها حتما یا بسترسازی میکنیم یا کامل پس تراپی انجام میدیم. معمولا یکی از روش‌های خوبم اینه برای پس تراپی، اینه که 1 هفته بعد پس تراپی کنیم، چون همون روز ما حجم زیادی مواد به مو وارد کردیم. خیلی خشکی و باگ مو معلوم نیست، ولی 1 هفته بعد که مشتری خودش میره همون، میره موهاشو میشوره فلان، خشکی مو معلوم میشه. ما 1 هفته بعد پس تراپی میکنیم که اگه خشکی روی مو مونده از بین بره. حالا موادهای فرمالدهیدی. این موادهای فرمالدهیدی بچه‌ها به 2 دسته تقسیم میشن. موادهای فرمالدهیدی چرب یا لیپیدی، موادهای فرمالدهیدی سبک. سبکاش مثل چیه؟ یه موادی بود قدیمتر به اسم کوین، طلایی رنگ بود، اون خیلی سبک بود. یا یه مواد چرب مثل پورتیر قهوه‌ای. خب موقعی که موادمون چربه بچه‌ها، ما به اندازه مواد گذاری میکنیم، نه خیلی پر نه خیلی کم. و بعد از اینکه تایم مکسمون تموم شد، ما رو براشینگ میکنیم. ولی مواد سبک مثل کوین دیگه، الان مواد سبک دیگه، مثل لونیکس، خب اینا رو براش نمی کنیم، براشینگ نمی کنیم، چون مواد سبکه. ما نمیخوایم سبکتر کنیم مواد رو. پس موادایی هم که فرمالدهیدی هستن، گاز و بو دارن، خب ما اینا رو هم سبکسازی انجام میدیم، ولی سبکسازیشون با براشینگه. موادایی که چرب و غلیظ هستن براش خوب میکنیم، موادایی که سبک هستن براش نمی کنیم. فقط موادایی که روی مو اکسید شده رو بر می داریم. بچه بعد از تایم مکس اگه به موهای مشتریتون دقت کنید، یه سری مواد روی موهای مشتریتون اکسید شده، فاسد شده. اون مواد رو باید از روی موهای مشتریتون بردارید، نباید روی مو بمونه. اونا با شونه کشی، شونه های نه خیلی دندون ریز نه خیلی دندون درشت، شونه دندون متوسط، باید اون مواد رو از روی مو بردارید. اون مواد فاسد شده، باعث میشه که ما هم اتو کشی سخت‌تری داشته باشیم، هم مواد فاسد کارمون رو ضعیف میکنه. حالا چه تو کراتینای آنزیمی چه تو کراتینای فرمالدهیدی. و یه موضوع دیگه در مورد کراتینای فرمالدهیدی بچه‌ها، من اینو بارها و بارها گفتم،
و متاسفانه خیلی به اشتباه توی این استا جا افتاده. موقعی که الان یه سری از مدرسا برمیگردن میگن کراتین آنزیمی چون سبک سازی میکنیم مواد زنی پرتری انجام بدیم. متاسفانه این از بی‌علمی ماست، از اینکه ما ترکیبات موادمون رو نمیشناسیم این حرف رو میزنیم. فقط میگیم چون این مواد سبک سازی داره باید پرتر مواد گذاری بشه. خب اگه قرار بود پرتر مواد گذاری کنیم خب سبک سازی نمی کردیم. این چه اصطلاحیه که بیان میکنیم؟ ما میگیم که موادهای آنزیمی چون آنزیم درونشون به کار رفته، چون مشتقات ریباندینگ درونشون به کار رفته، چون ریز مولکول تر شدن، پس قدرت نفوذ بالاتری دارن، قوی ترن. ما سبکش میکنیم، چون چرب ترن سبکش میکنیم که با اتو کشی به موهای مشتری آسیب نرسونیم، که متعادلش کنیم. از اون طرف برمیگردن میگن چی؟ میگن کراتین های فرمالدهیدی رو کمتر مواد زنی بکن چون سبکسازی ندارن، در صورتی که کاملا برعکسه. موادهای فرمالدهیدی به خاطر اینکه درشت مولکول تر هستن، عمق نفوذی خوبی به درونمون ندارن، روی لایه های کوتیکول میمونن، ما پرتر مواد زنی میکنیم چون نمیتونن خوب نفوذ کنن. ما باید مواد به اندازه کافی به این مو برسونیم که جذب بشه توی مو. این کاملا دو تا مقوله برعکس همه که متاسفانه برعکس دارن میگنش. کراتینای فرمالدهیدی چون معمولا سبکترن، حجم لیپیدی بودنشون کمتره، قدرت صافیشون کمتره، خیلی خوب نمیتونن مو رو صاف کنن. حالا یه سری مواد هستن گازوبو دارن، مثل کورتکس، مثل ابسولت، مثل ریباندینگ ها. خب اینا فرمالدهید خالی هن، اینا سم خالی هن. ما با اونا کار نداریم، ما از اونا استفاده نمی کنیم. ما داریم در مورد کراتین هایی مثل پورتیر صحبت میکنیم، کراتینی مثل لونیکس، مثل جی هیر، مثلا کوین، مثل کراپلکس. ما داریم در مورد موادهای کراتین صحبت میکنیم. خب این مواد چون درشت مولکولن و سبکترن، ما بیشتر مواد گذاری میکنیم، مخصوصا بچه ها زمانی که موهای مشتریمون پف و وزه. وای خدا، من اینو 1000 بار گفتم. مشتری میاد انقدر مو داره، بعد میبینی مو فر نیست اصلا، به خاطر پوکی زیاد مو، به خاطر از بین رفتن پیوند نمکی و پیوند هیدروژنی این مو پف شده، پوسیده، وز شده. اگه بیام کراتینی که به طور مثال، من تنها کراتینی که مثلا دارم استفاده میکنم کراتین پورتیره، خب، یا به طور مثال کراتین لونیکسه، مو موجداره، مو فر نیست. اگه کم مواد زنی کنم این مو برگشت میخوره، این مو صاف نمیشه. عقل چی میگه؟ خب من باید خیلی خوب مواد به این مو برسونم که با اتو پرسش کنم دیگه. پس اینو کاملا حواستون باشه. بله فرمال بچه سوالاتتون رو بذارید، بعد از نیم ساعت دوم جواب میدم. خب الان فقط به آموزش گوش کنید، حواستون رو بدید به آموزش. پس ما کلن قانونمون برای مواد زنی اینه که نگاه میکنیم ببینیم موهای مشتریمون چقدر پف و وزه و چقدر آسیب داره و توی تایم مکسمون چقدر مواد رو جذب میکنه. نه مواد زیاد میزنیم نه مواد کم میزنیم، مواد به اندازه لازم به مو میزنیم که مو کاملا آغشته بشه، مو خیس بشه. توی نیم ساعت تا 1 ساعت و نیمی که تایم مکس میگیریم، هر 1 بار مو رو چک میکنیم.
نگید خب رفتی تو تایم مکس بری چای بخوری یا با همکارت شروع کنی صحبت کردن و مو یادت بره. هر یک بار مو رو چک میکنیم، ببینیم مواد روی مو اکسید شده، ببینیم مو مواد رو کامل خورده، خشک شده، دوباره مواد در حجم کم بهش شارژ میکنیم که موقع اتو کشی مواد روی مو باشه ما پرس انجام بدیم. این نکته های مهمیه که باعث میشه ما کارمون برگشت بخوره، کارمون پر از وزی بشه، کارمون پر از موخوره بشه، کارمون سوختگی بگیره، یا موادمون آنزیمیه، به قول خیلی پرم مواد زدیم توی اتو کشی خسته میشیم، نمیتونیم اتو کشی خوبی داشته باشیم، موهای مشتریمون موج میفته. ببینید خیلی مهمه که ما به این نکات دقت کنیم، این نکات رو ببینیم و اصلاحشون کنیم. پس گفتیم کلن مواد به دو دسته تقسیم میشن، یا سبکسازی دارن یا گاز و بو دارن. موادایی که سبکسازی میشن ریز مولکولن، به قول معروف آنزیمی هن، ما با آب سبکسازی میکنیم، حالا یا توی سرشور یا با اسپرو و آپاش. موادایی که فرمالدهیدی هن با براشینگ سبکشون میکنیم اگه چرب و غلیظ بودن. این در مورد کراتین ها. حالا یه دسته کراتین داریم لیکویدیه بچه ها. این محصولات لیکویدی رو کمتر سبک سازی کنید، خیلی احتیاج نیست، مثلا مثل AP خب سبکن، زود با اتو کشی جذب میشن، اینا رو 30% سبک سازی کنید، با اسپرو و آپاش کمتر سبک سازی کنید. پس کلن حواستون باشه اگه موادتون خیلی چرب بود، توی آنزیم یا توی سبک سازی ها دارم میگم، با آب سبک سازی کنید. اگه موادتون سبک بود با اسپرو و آپاش سبک سازی کنید، حجم کمتری سبک سازی کنید. تایممون خب این در مورد کراتین ها. حالا یه مبحث خیلی مهم توی اینجا در مورد pH هم یه صحبتی کنیم. در مورد pH صحبتی میکنیم بچه. ببین pH در واقع یه اصطلاحه که میزان غلظت یون مایع رو اندازه گیری میکنن. این اصطلاح دقیقشه، میزان غلظت یون مایعات رو باش بررسی میکنن، دقیق و درستش. ما یه جدول pH داریم، این ماژیکمون خوش شد متاسفم. ما یه جدول pH داریم بچه ها. عدد 7 خنثی آب pH خنثی داره، از 7 به پایین میشه اسیدی، ولی 2 نوع اسیدی داریم، حواستون باشه. 1 2 3 4 میشه اسیدی قوی، 5 6 تا 6 ممیز 9 میشه اسیدی ضعیف. pH طبیعی پوست و موی انسان چنده؟ 4.5 تا 5.5 بچه ها. این pH طبیعی موی انسانه. وقتی از 5.5 بره بالاتر داره به میزان قلیایی تر نزدیک میشه، وقتی داره از 4.5 میاد پایین تر به اسیدی قوی نزدیک میشه که جفتش آسیب زننده است برای این حالت. چرا میگم کراتین های آنزیمی pH 1 و 2 دارن مو رو خشک میکنن؟ برای اینکه از حالت طبیعی مو رو خارج میکنن.
باعث خشکی میشه. هرچی هم به سمت قلیایی میریم پیوندهای مو از بین میره، مو کات شدگی میگیره، خشکی میگیره، کشسان میشه. خب از 7/1 تا 8-9 تقریبا قلیایی ضعیفه، 10-11-12-13 جدولمون ناقصه، 14 قلیایی قویه. قوی معمولا با دکولوره، با رنگ، با سشوار کشیدن های غیر اصولی، با فر کردن های غیر اصولی، با ریباندینگ کردن، با کراتین کردن های اشتباه، استفاده از کورتکس و ابسولت و اینطور موادا، مو به سمت قلیایی بودن میره، کشسانی و کات شدگی. موقعی هم که داریم از موادهای نامناسب و اشتباه استفاده میکنیم و طرز استفاده دقیقش رو نمیدونیم، مو رو به سمت اسیدی خیلی قوی میبریم که مو از خشکی شدید کات شدگی میگیره. پس پی‌اچ طبیعی مو اینه. وقتی مو کشسانه ما میخوایم مثلا پی‌اچ یه مو رو دکولوره کردیم، مثلا مثل موهای من الان پی‌اچش شده 10. خب من دارم با مواد احیا، با مواد مناسب سعی میکنم پی‌اچ اینو به پی‌اچ اصلی مو نزدیک کنم. به خاطر همینم هست که میگن وقتی مو دکولوره است از کراتین های فرمالدهیدی براش استفاده کنید، چون کراتین های فرمالدهیدی یا پی‌اچ قلیایی ضعیف دارن یا پی‌اچ اسیدی ضعیف دارن که مو خشکی نمیگیره. وقتی داریم مثلا به طور مثال از کراتین اکو W2 استفاده میکنیم که پی‌اچش 2 به طور مثال، یهو موهای من که پی‌اچش 10 از 10 یهو میاریش روی 2، مو خشک میشه، چوب میشه. ما به اصطلاح میگیم بعدش از مثلا یه پروتئین استفاده کن، بعدش یه بوتاکس فرمالدهیدی استفاده کن، یه بوتاکس آپرسان استفاده کن. چرا اینا رو میگیم؟ منظورمون اینه که از محصولی استفاده کن که پی‌اچش متعادل و نزدیک مو باشه که این مو رو از این پی‌اچ اسیدی خیلی قوی خارج کنه، ببره به سمت طبیعی بودن، نرمال بودن. این مبحث مهم در مورد پی‌اچ ها. پس موقعی که ما یه محصولمون در واقع سبک سازی داره یعنی پی‌اچ اسیدیه، ما با پی‌اچ آب که خنثاست میخوایم اونو متعادلش کنیم. این هم در مورد پی‌اچ ها و کراتین ها که کامل براتون توضیح دادم. الان بریم رفع اشکالا رو جواب بدیم. من گوشی رو برگردونم. آخیش گردنم کج شد انقدر اونطوری گرفتم. خب از الان لایو پرسش و پاسخمون شروع میشه. بله بچه ها لایو ذخیره میشه، همین امشب همشون ذخیره میشه. موادهایی که گاز و بو دارن معمولا سبک سازی ندارن، یه سریاشون چون خیلی خیلی چربه حالا میگن مشکلی نداره میتونی با آبم یه ذره سبکشون کنی، ولی اصلش اینه که با براشینگ سبک بشن. استاد موهایی که رنگ فانتزی دارن برای پروتئین و کراتین چی استفاده کنیم که رنگش نپره؟ معمولا از کراتین ها و محصولات فرمالدهیدی استفاده کنید و رنگش مناسب اون رنگ باشه. خب مثلا من موهام صورتیه، الان از محصولاتی استفاده کنم که پیگمنت بنفش داشته باشه موهای من خوش رنگ تر میشه، ولی از محصولات سفید استفاده کنم این رنگبری بیشتری داره. فرمالدهیدی بله یعنی گاز و بودار. مواد آنزیمی هم که توضیح دادم، موادهایی که سبک سازی دارن. کلمه آنزیم هم یعنی
کاتالیزور سرعت، یعنی اینکه آنزیم توی هر چیزی به کار برده بشه واکنش و فعالیت اونو 2 برابر میکنه. خب حالا سوالای جدیدتون رو بپرسید. این سوالایی بود که قدیم پرسیدید جواب دادیم. سلام، مویی که با مواد رفله آبی گرفته با چند بار شستشو از بین میره؟ بستگی به پایه دکلوره داره بچه. موقعی که پایه دکلوره پایین باشه خیلی زودتر از بین میره، ولی موقعی که پایه دکلوره بالا باشه حداقل 1 ماه رو موهای مشتری میمونه. میتونید با یه پروتئین تراپی، با یه بوتاکس تراپی با حرارت اون از بین ببرید. لایوا ذخیره میشه. بله استاد جان، پاور تریتمنت بوتاکس یا پلکس؟ پاور تریتمنت بچه این کلمات خب یعنی این که مثلا اومدن 1-2 تا مواد احیایی رو با هم ترکیب کردن که قدرت اون مواد احیایی بیشتر بشه. مثلا مولتی ویتامین که از چند تا ویتامین تشکیل شده. این کلمات و این اصطلاحایی که مدرسا استفاده میکنن معمولا یک جنبه شعاف و تبلیغات داره براشون، برای اینکه بگن ما متفاوتیم، ما خاصیم، و اینکه ماها رو گمراه کنن. موقعی که مو خیلی آسیب دیده است ما میایم چند تا مواد رو با هم ترکیب میکنیم، یا برای صافیش یا برای احیاش از این کلمات استفاده میکنن. سلام استاد، نظرتون در مورد مواد لومینوسیتا چیه؟ مواد خوبیه. مواد لومینوسیتا مواد خیلی خیلی خوبیه، موادیه که من خیلی دوستش داشتم، ولی هم قیمتش خیلی بالاست هم خیلی خیلی چربه، ولی مواد خوب. استاد همه کراتین ها قابلیت ترکیب با بوتاکس ریچ و ویکی رو دارن؟ همه کراتین ها. یه سری از کراتین ها که خود کمپانی قدغن کرده نه، مثلا نانو ژل نداره، خیلی دارن ترکیب میکنن ها، ولی اشتباه، امکان داره یه بار فاجعه به بار بیاره. ولی بیشتر مواد یعنی 90% مواد قابلیت ترکیب رو دارن. حالا در مورد ترکیب مواد هم صحبت میکنیم. سلام، مویی که با اضافه کردن پیگمنت آبی شده، کاملا آبی شده، با چند بار شستشو از بین میره؟ دورت بگردم گفتم به این راحتی ها از بین نمیره. شما میتونی با یه مواد بی رنگ مثلا بوتاکس سفید رنگ، کراتین سفید رنگ، پروتئین سفید رنگ، این پیگمنتی که به مو چسبیده رو با گرما و کراتین یا مواد بی رنگ از مو خارج کنی. این سوالیه که هر دفعه دارید میپرسید بچه ها. موهای سفید تار زخیم از چی استفاده کنیم که صافی بالا بده و رنگش عوض نشه؟ تا جایی که میتونید از کراتین های قوی فرمالدهیدی استفاده کنید، مثل اینوآر، مثل پرولا، دیگه یادم بیاد، مثلا کراپلکس. از این موادهای قوی استفاده کنید و سعی کنید با اتوهای سرامیکی اتو کشی کنید و حواستون به درجه اتوتون باشه. استاد برای موهایی که مکرر رنگ شده که آسیب داره میخواد احیا کنه از چه موادی استفاده کنید؟ خب این سوالتون برمیگرده به جلسه قبلیمون که حالا براتون امشب بارگذاریش کنم متوجه میشی. شما باید آسیب موهای مشتریت رو بشناسی. چند درصد کیسانی داره، چند درصد خشکی داره. خب کیسانیشو من باید با انواع پلکسا برطرف کنم. آبرسانشو بعد از انواع بوتاکسا و فیلرها براش، یا به قول معروف LPP ها براش استفاده کنم. شما آسیب موهای مشتریت رو شناسایی کن و طبق اون از مواد احیایی که داری برای رفع کیسانی و احیاش استفاده کن. همش خیلی مهمه که آسیب های موها رو بشناسیم. درود استاد، در مورد دستگاه ماکرومیست آموزش نداری؟ دستگاه ماکرومیست آموزش خیلی سختی نداره، توی کلاس مجازی 0 تا 100 رو گذاشتیم، ولی چون دستگاه
دستگاهی نیست که اگه نباشه ما کارمون لنگ بمونه، توی کار ما بود و نبودش خیلی تأثیری نداره. نه، هیچ وقت هیچ جای خاصی به جز کلاس مجازی در موردش صحبت نکردم. استاد اینو که جواب دادم. استاد از کجا بفهمیم مواد آنزیمی هست؟ یکی اینکه مواد گاز و بو نداره. دومین نکتهش pH مواد رو بررسی کنیم و سومین نکتهش باطل و دستور عمل مواد رو بخونیم. ما که مواد شناس نیستیم، ما که علم شیمی نداریم کلمات پشت مواد رو متوجه بشیم از ترکیبات مواد که این سبکسازی داره یا نداره. چند تا راهکار داره. pHش رو بررسی کنیم، گاز و بوی مواد رو بررسی کنیم و اینکه روش کاری ترجمه پشت باطلش رو اکسیدان 6% ترکیب میشن عین موادهایی که آنزیمی هستن وقتی با اکسیدان 6% ترکیب کنیم مثل پودر دکلوره اکسید شده کف میکنن، ولی موادهایی که فرمالدهیدی هستن با اکسیدان 6% ترکیب میکنیم هیچ واکنشی ندارن. اینم یه راهه که میتونید امتحان کنید. استاد موهایی که 4 ماه پیش فر شده الان صاف یا آبرسان میخواد چیکار کنیم؟ موهایی که 4 ماه پیش صاف شده به هیچ عنوان مجاز نیستیم کراتین کنیم، حداقل باید 6 ماه بگذره. نهایتا میتونیم یه پروتئین تراپی یا یه بوتاکس تراپی براش انجام بدیم. استاد نظرتون در مورد مواد مدولا اگه منظورتونه؟ من این مواد رو نمیشناسم و اصلا دوست ندارم باش کار کنم و اصلا هیچ کمپانی رسمی از این مواد ندیدم و تاکید نمی کنم یا اصلا پیشنهادش نمی کنم. پروتئین خاویار خوبه بد نیست. برای مویی که خشکی بالا داره چه موادی بزنیم که خشکیش بره ولی فر موهاش بمونه؟ خب شما میتونی یه زیرساز آبرسان مثل بوتاکس استفاده کنی و لایه روی مو رو با پروتئین غلاف کنی بدون اینکه اتو بکشی، فقط حرارت بدی، یه براشینگ سطحی انجام بدی. استاد برای مشتری موهای فر و تارزخیم فر براشون با مواد بلوندیس احیا و صافی کردم ولی پایینش پفووز شد. احتمالا توی تایم مکس اون قسمت پایین متخلخل آسیب زیاد داشته، باید دوباره مواد رو شارژ میکردی، ندیدی اونو، باعث شده که کارت پفووز کنه. الان میتونی با یه پروتئین براش درست کن. طلا تراپی یعنی اومگا 3 خوبه بچه‌ها. طلا تراپی، خاویار تراپی، اینا همش پروتئین های چینی هستن، خب که اسمای مختلف روش میذارن، همشون پروتئینن. پروتئین های چینی خوبن بد نیستن. استاد میشه کراتین کادیو رو با بوتاکس ریچ ترکیب کرد؟ درصد ترکیبش چنده؟ بله میشه ترکیب کرد. من درصد ترکیبام 100 به بوتاکسا 100 به 30. بله استاد، مواد لومینوسیتا خیلی چربه. دسته آنزیم ها باید سبکسازی انجام بدیم، هم واسه موهای طبیعی هم واسه موهای دکلوره. بله 2 تا مواد داره، یه دونش سفید رنگه یه دونش بنفش رنگه. ما حدود 2 سال پیش در مورد این مواد آموزش گذاشتیم و داخل کلاس مجازیمون گذاشتیم. خیلی خیلی چربه و سبکسازی بالاتری باید انجام بدی و بازم چربه، براشینگ هم باید براش انجام بدی، ولی مواد خوبیه. بله لایوهای شبای دیگه هم همینجا امشب همشون براتون ذخیره میشه. استاد جان به جای مواد سالواتوره و پیمهی چه موادی جایگزین کنیم که مقرون به صرفه باشه؟ والا الان خیلی وقت دیگه قیمت محصولات سالواتوره و پیمهی رو ندارم، ولی من خودم فلپس و والوکس و پورتیر و اینطور مواد رو استفاده میکنم و الان دیگه متاسفانه مواد با کیفیت خوب و جزء دسته آنزیما و سبکسازی دارها زیر 6 تومن نداریم. از AP سفید هم میتونید استفاده کنید که اونم الان 5.5 اگه اشتباه نکنم پولشه. خب استاد در ترکیب پلکس با هیدروتین آب هم اضافه میکنیم؟ نه،
فقط پلکس با هیدروتین ترکیب میشه. بعد استاد اتوی IQ چطوره؟ منظورتون اگه اتو MQ اتو MQ توربو شارژ خیلی اتو خوبیه، خیلی اتو خوبیه بچه ها. یعنی من میتونم به جرئت بگم یکی از بهترین اتوهاست که باش کار کردم. هم رنگبری خیلی کمی داره و هم قدرت صافی خیلی خوبی داره، ولی به هیچ عنوان برای افراد مبتدی توصیهش نمی کنم، چون درجهش از 370 شروع میشه. من حتی خودم خیلی وقتا که موقع مشتری آسیبش بالاست از اتو نیتریون استفاده میکنم. پس اتویی که حتما باید حرفه‌ای باشی باش کار کنی. آیا مواد آنزیمی پرفکتلیست آب ترکیب کنیم؟ بچه ها خیلی آب ترکیب میکنن خب برای اینکه سبک سازی نکنن، ولی این ترکیب روی همه موها جواب نمیده. بهتره که ترستون رو کنار بذارید و کار سبک سازی رو یاد بگیرید یا با اسپرو آبپاش سبک سازی کنید. اتوی لیست چی؟ اتوی لیست خراب شده، من به هیچ عنوان دیگه پیشنهادش نمیدم. من خودم 3 تا الان اتوی لیست دارم که هر کدومشون 3 ماه یا 4 ماه بیشتر برام کار نکردن. سوالای بعدی. بچه اگه دیگه سوالی ندارید لایو رو ببندم برم آموزش ها رو براتون بارگذاری کنم. استاد لطفاً درجه اتو و تعداد اتو کشی های موهای مختلف هم توضیح بدید. چشم، اونم یه بخشی از آموزش هست و براتون توضیح میدیم. الان این بخش در مورد در مورد کراتین ها آموزش داشتیم و در مورد این سوال بپرسید، چون من هیچ وقت توی آموزش هام تعداد اتو کشی ندارم بچه ها. هیچ وقت نمیگم این مو رو 10 تا اتو بکش، این مو رو 15 تا اتو کشی کن. هیچ وقت همچین چیزی نداریم. ما همیشه آنالیز داریم، بررسی مو داریم و طبق آنالیز و موادمون اتو کشی میکنیم. چند تا حالت هم داریم برای اتو کشیمون: پف توی ریشه، شاین اولیه مو. شاین بچه ها نه سبک شدن و تار به تار شدن مو. شما با بیوتانیک 3 روزم اتو بکشی مو تار به تار نمیشه. یه پف ریشه داریم که اون باید قشنگ حاصل بشه و شاین اولیه مو. این نشون دهنده اینه که این اتو که این لایمون اتو کشی بستشه. بچه ها لایوا امشب پست میشه. چند بار از اول کلاس تا الان گفتم، چون قسمت اولمون رو اینستا ذخیرش رو نداد، من همین امشب قبل از شروع لایو امشب اون قسمت رو براتون دوباره ویدیوشو گرفتم که همه آموزش ها به ترتیب پشت سر هم براتون بارگذاری بشه. درجه اتو رو چند باشه این برمیگرده به آسیبمون، ولی بازم براتون توضیح میدم توی قسمت های بعدی. آیا مواد آنزیمی پرفکتلیست آب میشه ترکیب کنیم؟ گفتم بچه ها خیلی ها این کار رو میکنن، ولی این ترکیب برای همه موها جواب نمیده. درست و اصولیش اینه که شما سبک سازی رو یاد بگیرید. خب استاد جان گفتید برای موهاش از پروتئین استفاده کنم، برای پف و خشکی پروتئین چینی به موهاش بزنم و بوتاکس بزنم. همون پروتئین چینی هم خوبه بچه ها. پروتئین های چینی هم چون بیس چربی خوبی دارن مو رو خوب نرم میکنن. میشه سبک سازی رو بگید؟ سبک سازی فردا یه مشتری دارم، اگه برسم مثل چهارشنبه مراحلش رو براتون میذارم، ببینم چه موادی براش استفاده میکنم سبک سازی داشته باشه، حتما سبک سازیشو براتون میذارم. استاد اتو وز خوبه؟ اتو وز خوبه ولی اتو خیلی گرونیه. اگه خدایی نکرده از دستتون بیفته 8 میلیونتون از بین رفته. به جای اتو وز میتونید 2 تا اتو داشته باشید و اتو وز چون سرامیکیه وقتی از دستتون بیفته تمومه دیگه، تمومه. حتی کجدار مریض هم دیگه نمیتونید باش کار بزنید. در مورد مواد تثبیت هم توضیح میدید؟
تو جلسه اول توضیح دادم، اگه اون جلسه رو گوش دادی کافی نبود برات، توی لایو فردا شب بپرس دوباره برات توضیح میدم. چشم. ولی استاد اتو IQ هستش ها. IQ رو بچه ها من نمیشناسم، کمپانیشو معرفی کنید، مشخصاتشو بدید که من راجبش براتون تحقیق کنم. تا حالا من اتو IQ نشنیدم، خودم هم میرم روش تحقیق میکنم امشب. یه شامپو قبل کار معرفی میکنید، کادیو. موهای سفید برای پروتئین خاویار باید چقدر اتو بکشیم؟ بچه ها من بهتون بارها گفتم وقتی میخواید یه مو رو انتخاب کنید موادشو به 3 تا نکته توجه کنید: چقدر اون مو فره، چقدر آسیب داره و چقدر تار زخیمه. الان موهای سفید شما چرا میخوای پروتئین براش بزنی؟ پروتئین صافیش 70%، اگه این مو فر باشه اصلا خروجی خوبی نمیگیری. خب بچه سوال دیگه ای ندارید؟ لایو رو ببندم برم آموزش ها رو براتون بارگذاری کنم. انشالله فردا هم همین ساعت لایو رو برگزار میکنیم. اگه کار مشتریم طول کشید خواستم ساعتش رو عقب جلو کنم، حتما از طریق استوریا بهتون اعلام میکنم. اگه استوری ساعت نذاشتم همون ساعت 8 لایومون شروع